درود بر شما. میخوایم یک خروجی خیلی کاربردی رو روی فانکشن ژنراتور با هم بررسی کنیم. شاید این ویدیو برای عزیزانی که تازه الکترونیک رو شروع کردن چندان مناسب نباشه. احتمالاً شما گزینه سینک آوتپوت رو شنیدید یا روی فانکشن ژنراتور خودتون دیدین، ولی خب تا حالا ازش استفاده نکردید. خب این به درد چی میخوره؟ الان میخوام با یک مثال عملی روی مدار RC به شما نشون بدم که چقدر میتونه مفید و جالب باشه. مخصوصا وقتی بخوایم شکل موج رو دقیق روی اسیلوسکوپ ببینیم. حالا این سینک آوتپوت چیه؟ سینک آوتپوت در واقع یک پالس مربعی هماهنگ با سیگنال اصلی تولید میکنه. یعنی هر بار که فانکشن ژنراتور یک سیکل کامل را از موج تولید میکنه، از این خروجی، همین خروجی سینک، یک پالس TTL حدوداً 5 ولت بیرون میاد. این پالس دقیقاً همزمان با شروع موج اصلیه و ما از اون برای تریگر اسیلوسکوپ یا هماهنگ کردن چند دستگاه هم استفاده میکنیم. من 2 تا کابل BNC دارم. یکی از اینا رو به خروجی اصلی وصل میکنم که نوشته آوتپوت. میخوام آوتپوت این دستگاه رو به کانال 1 اسیلوسکوپ متصل کنم. حالا برای اینکه فعلا ما بتونیم این TTL رو ببینیم که گفتیم 5 ولته، خروجی سینک رو به کانال 2 اسیلوسکوپ وصل میکنم. پس این کابلم بزنم. پس 2 تا خروجی داریم. خروجی اصلی رو کانال 1، خروجی سینک رو کانال 2. حالا بریم رو اسیلوسکوپ. خب این خروجی اصلی هست، میزنم به کانال 1. اینم خروجی سینک هست، میزنم به کانال 2. پس با 2 تا کابل این ارتباط رو ایجاد کردم. خب حالا تنظیمات فانکشن ژنراتور رو ببینیم. در اینجا موج مربعی انتخاب شده که بعدا من تغییر میدم. در اینجا روی 1 کیلوهرتز است. فرکانس الان حدوداً 1.5 که با این میتونم تنظیمش کنم. حالا بریم روی اسیلوسکوپ. ما الان در اینجا 2 تا شکل موج داریم که دقیقاً روی هم افتادن. یکی رو کوچکتر میکنم. اگر در ویدیو دیده بشه، اونی که بزرگتره در اینجا، از اینجا تا اینجا به رنگ زرد هستش و مربوط به کانال 1 هست. اونی که آبیه از اینجا تا اینجا که البته من مقدارش رو تغییر دادم، این همون خروجی سینکرونایز هست. حالا من فرکانس رو تغییر میدم. دقت بفرمایید که این موج TTL یا کوچیکه همزمان با موج اصلیه. روی فانکشن دارم فرکانس رو تغییر میدم. دقت بفرمایید. پس کاملا باش همزمانه. حالا موج رو میبرم رو سینوسی. اندازه‌اشو یکی میکنم. این فقط برای نمایش هست. مقیاس رو زیاد کنم. در اینجا پالس های سینکرونایز که آبی رنگ هست همزمان با این موج سینوسیه. من فرکانس رو تغییر میدم. دقت بفرمایید هر دو داره تغییر میکنه. یعنی سینکرونایز همزمان با موج اصلی هست. حالا برای اینکه کاربرد عملیش رو ببینیم، من این رو مدار RC به شما نشون میدم. این مدار RC هست. یک مقاومت 10 کیلو و یک خازن 100 نانو به صورت سری قرار گرفتن. خروجی فانکشن ژنراتور رو میدم به ورودی مدار و خروجی خازن رو به کمک اسیلوسکوپ اندازه میگیریم. حالا این کار رو انجام بدیم. اول اسیلوسکوپ رو وصل کنم به ابتدای خازن، گیره سوسماری بعد از خازن. حالا فانکشن ژنراتور، ورودی مثبت به مقاومت، گیره سوسماری به بعد خازن. حالا بریم روی اسیلوسکوپ. در فانکشن ژنراتور من سیگنال مربعی رو انتخاب کردم. فرکانس حدوداً 1.5 کیلوهرتز است. شما در اینجا 2 تا شکل موج رو می‌بینید که روی هم افتاده. مقیاس رو زیاد می‌کنم. خب توجه بفرمایید. این شکل زرد رنگ که در اینجاش منحنیه و اینجا منحنیه. این ولتاژ روی خازنه. یعنی اسیلوسکوپ داره اینجا رو به ما نشون میده. پالس آبی رنگ به صورت کامله. یعنی یک مربع کامل رو داره میده. این همون سینکه که نشون میده هر سیکل داره از کجا شروع میشه. با هر پالس خازن شارژ میشه و بعد از اون دشارژ میشه. سینک به ما کمک میکنه این لحظه شروع سیکل ها رو دقیق ببینیم و نمودار رو تریگر کنیم. حالا من فرکانس رو تغییر میدم.
هر دو تا شکل موج همزمانه. خروجی سینک فقط یک خروجی اضافه نبود، یه پالس دقیق و هماهنگه که تو اندازه‌گیری ها و آزمایش‌هایی مثل همین مدار RC خیلی به ما کمک میکنه، مخصوصاً برای تنظیم تریگر تو اسیلوسکوپ. اگه تا حالا ازش استفاده نکردی، حداقل یک بار امتحان کن. اینجا من سینک رو به کانال 2 اسیلوسکوپ متصل کردم تا شما بتونید به راحتی اونو ببینید. شما باید اینو به ورودی اکسترنال تریگر وصل کنید. الان بهتون نشون میدم. این کارت مربوط به خروجی سینک است. جدا میکنم و وصلش میکنم رو اکسترنال تریگر. حالا کانال 2 رو دیگه خاموش میکنم. حالا باید روی منوی تریگر بزنم و در بخش سورس گزینه اکسترنال رو انتخاب کنم. حالا ولوم لول رو میچرخونم. دقت بفرمایید توسط سینک داره تریگر میشه. خب پس کاربرد گزینه سینک رو هم یاد گرفتید. اگر ویدیو براتون جالب بود لطفاً ویدیو رو لایک کنید. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.